خدا خودش میدونه که همیشه تو رو دقیقاً مثل پسرم میدونستم. ولی من از روز اول حالم ازت به هم میخورد. اما چرا رحیم؟ آخه گناه من چی بود؟ خدا میدونه هیچ وقت نمیخواستم اون اتفاق بیفته. هیچ وقت نمیخواستم. دستتو بکش. در ضمن بار آخرت باشه اسم مادرمو به زبون میاری ها. رحیم، این چه رفتار زشتی؟ پدر خدا شاهد چندین بار بهش گفتم تو کارای من دخالت نکنه، اما به خرجش نمیره. برات خیلی متاسفم رحیم که موقع صحبت با بزرگترت ادب و رعایت نمی‌کنی. به چی میگی بزرگتر؟ من نمیتونم اونو به عنوان بزرگترم قبول کنم. اون فقط همسر توه. من نمیتونم بهش احترام بذارم. ازش متنفرم. دیروز ازش متنفر بودم، امروزم 100 برابر متنفرترم.